سوغدی‌ها در چین. امپراتوری تن هرچند با سلاله پیشین خان رابطه داشت، ولی از نگاه اتنیکی و فرهنگی به مردم آسیای مرکزی ترکان و از شمول اجداد تاجیکان سوغدی‌ها نیز بودند. دانشمند فرانسوی اتین دلا و سایر حتی شمال چین را در دوران تن محیط ترکی و سوغدی نامیده است. به گفته ماتئو کامپارتی، جهان درباره سوغدی‌ها از سرچشمه‌های آگاه شد که اروپایی‌ها در آغاز عصر 20 در غرب چین در تورفان آشکار کرده بودند. سوغدی‌ها در میانه‌های عصرهای 4 و 10 محله‌های را از قاشغر تا شرق چین تأسیس داده بودند. آنها با زبانهای زادگاه‌های خود سمرقند و بخارا، پنجکند و خوجند حرف می‌زدند که در عصر 10 از استفاده دور ماند و جای آن را زبان نوی فارسی، زبان معاصر تاجیک گرفت. احتمال سبب زود و تقریباً پره از استفاده ماندن زبان سوغدی در آن بود که بیشتر متن‌های تا اسلامی، مسیحی، بودایی و مانوی با آن نوشته شده بودند. زبان سوغدی دوام 6 عصر نه تنها زبان جمعیت‌های مهاجر در چین، بلکه زبان تجارت از اروپا تا چین بود. با این زبان بجز از سوغدی‌ها، ترک و اویغورها نیز حرف زده، همچنین زبان نامه‌نویسی و ارتباط بازرگانی در چین با دفتر مرکزیش در سمرقند بود. در حکومت تن به خاطر به دست آوردن حد اکثر درآمد از تجارت با غرب، اداره مخصوص در امور پیشوایان کاروانهای سوغدی فعالیت میکرد. سوغدی‌ها سیاحان کسموپولیتی ایرانی زبان در چین در برابر بازرگانی همچنین قشر کشاورز، سرباز، نساج، دیپلمات و ترجمان را تشکیل میدادند. آنها از عصر 4 تا عصر 9 در تمام ساحه‌ها اجتماعیات، اقتصادی و سیاسی جامعه‌های شمالی چین اشتراک داشتند. در سرچشمه‌های چینی سوغدیان را ملت فعال نامیدند که مادرزاد تاجر به دنیا آمدند. آنها که به سن 20 رسیدند برای استفاده بیشتر استعدادهای خود به کشورهای دور به شمول چین، هندوستان و آسیای جنوب شرقی می رفتند. سوغدی‌ها برای قانونگردانی و بهتر و پیش رفتن کارهایشان نسب‌های چینی می گرفتند. در چین بخارایی ها را ان، سمرقندی ها را کنگ و ساکنان بالاآب زرافشان را می نامیدند. آنها منصب های کلیدی را در ارتش، مأموریت و دادگاه ها در دست داشتند. درهای غرب با شرافت سوغدی ها برای چینی ها باز شد. تقسیم هفته به هفته روز نیز از سوغدی ها به چین آمده است. در چنان و شهرهای دیگر محض موسیقی نوازان و رقاصه ها از ورز رود مشهور بودند. در تصویرها، نقابها و نمایشنامه‌های تئاتری شخصیت‌های خارجی با بینی دراز و چشمان کلان و ریش قفس آورده می‌شدند. در ضیافت‌های باشکوه حرکت دور زنانه رقاص‌ها با شراب سوغدی مد بود. مدل‌های چینی روی‌های خود را طور در غرب مد بود آرایش می‌دادند. پیراهن‌های خود را از متاع‌های با انگیزه‌های غربی بافته شده می‌دوختند و مردان اسب سوار چین با طرز تاجیکان، ایرانیان شرق متاع پلنگین می‌پوشیدند. بهترین اسب‌ها در چین از آسیای مرکزی بودند. چینی‌ها از ایرانیان چوگان بازی را پذیرفته بودند که حتی دقت بانوان را نیز جلب کرده بود. تاجیکان سوغد در تاریخ اویغورها نقش مهمی را بازیدند. این مردم سال 744 میلادی با ترکان و قرلوقان با هم آمده خاقان شرقی ترک را سرنگون کرده دولت خود را با پایتختش در مغولستان تأسیس دادند. ولی بعد از 100 سال هراسی از بین روی بر اثر ضربه های قرقیزهای یونیسی اویغورها را مجبور ساخت برای آمیخته شدن با تخاریان و سوغدی های محلی به جنوب و شمال واحه های حوزه تریم فرار کنند. در نتیجه قوم معاصر اویغور تشکل یافت که در ترکیب آن خصلت های جسمانی مغولی و ایرانی مشاهده می شود. جالب این است که همه ساختارهای سیاسی و فرهنگی دولت اویغورها نه با چینی های همسایه بلکه با سوغدی ها مشترک بود.
خاقان‌ها براه ماندن مناسبت‌ها را با چینی‌ها تنها در تجارت اولا می‌دانستند، در مسائل باقی به سعودی‌ها تکیه می‌کردند. دولت آنها که طی سالهای 850 و 1250 که از نگاه فرهنگی سعودی بود و تجربه آیین بودایی، مونوی و مسیحی را داشت، بسیارترین تأثیر را در تمدن همسایه پیش از همه مغول‌ها گذاشته است. اویغورها محض در این دوره نامه سعودی ها را قبول کردند که گفته می شود که این الفبا را سپس مغولان قبول کردند. آن هنوز هم در ولایت خودمختار مغولستان داخلی چین استفاده می شود.